سلام. یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویای سئو. یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رپورتاژ آگهی هم هستش. ملی هستم و بریم سراغ ویدیو. خب تو این ویدیو میخوایم راجع به شناختن اون مخاطب هدف برای نوشتن و انتشار اون رپورتاژ آگهی صحبت بکنیم. یعنی اینکه رپورتاژ آگهی که میخوایم منتشر بکنیم و داریم برای کی می‌نویسیم، برای چه مخاطبی می‌نویسیم. این خیلی مهمه. من تو جلسه قبلی هم گفتم یه رپورتاژ خوب باید یه تعادل بین محتوای تبلیغاتی و محتوای مفید برای کاربر رعایت بکنه. یعنی هم باید شما از اون رپورتاژ بهره ببرید، هم مخاطبتون بهره ببره. اگه زیادی تبلیغاتی به نظر برسه، اون رپورتاژ عملاً یا لینک‌های داخل رپورتاژ توی ذهن گوگل پید لینکس حساب میشه. یعنی لینک‌های پرداختی، لینک‌هایی که شما بابتشون پول پرداخت کردین و میره توی دسته کلاه سیاه و این داستان. یعنی یه کاری کردین که یه سایت به زور به شما لینک بده. این دقیقا خلاف قوانین گوگله و اگه این اتفاق بیفته زیاد باعث پنالتی شدن یا جریمه شدن سایت ما میشه. تازه نه فقط این، اون هزینه‌ای هم که برای رپورتاژ آگهی رفتین هدر میره دیگه، چون رپورتاژ آگهی زمانی به درد ما میخوره که اولا گوگلش بها بده به عنوان مطلبی که برای کاربر مفید بوده، دو اینکه واقعا برای اون کاربر مفید بوده باشه. یعنی کاربر رو لینکاش کلیک بکنن. یعنی میخوام بگم بیشترین بهره رو ما زمانی از رپورتاژ آگهی میگیریم که همه اینا دست به دست همدیگه داده باشن دیگه. حالا وقتی رپورتاژ آگهی ما زیاد تبلیغاتی باشه، هیچ کاربر روش کلیک نمیکنه، حتی اگه کلیک هم بکنه متنش رو نمیخونه، اگرم بخونه رو لینکاش کلیک نمیکنه. تازه خود گوگل هم متوجه میشه که این رپورتاژ آگهی تبلیغات بوده، یعنی این مطلبی که منتشر شده تو فلان سایت تبلیغات بوده و عملاً بهش بها نمیده. پس شناختن مخاطب خیلی مهمه. ما بدونیم برای کی داریم مینویسیم. اولین قدم تو شناختن مخاطبمون اینه که ما برای چه قشر از آدم‌هایی داریم تولید محتوا انجام میدیم. سنشون چجوریه، جنسیتشون چیه، به چه چیزهایی تمایل دارن، موضوع فعالیت ما چیه، مثلا نیازهای مخاطبمون چیه، چه بخشی از محصول یا چه بخشی از سایت ما میتونه یه مشکلی از کاربر حل بکنه. بیایم اون مشکل رو به عنوان یک رپورتاژ آگهی بر خودمون در نظر بگیریم. حتی اطلاعات پرمیوم خیلی وقتا باید تو رپورتاژ آگهیمون بدیم که مخاطب جذب بشه به سایت ما و عملاً ما باید کاری بکنیم که اون محتوا مفید باشه برای کاربر. پس صرف اینکه آقا بنویسیم آقا محصول ما اینه فلان، این میشه تبلیغات تلویزیونی، این میشه تبلیغاتی که واضحه تبلیغاته. خود گوگل تبلیغات ارائه میده. چرا رپورتاژ آگهی منتشر کنید؟ برید هزینه تبلیغات بدید، دیگه پنالتی هم نمیشید، جریمه هم نمیشید. ها اگر میخواید موثر تبلیغ کنید، اگر میخواید رپورتاژ آگهی منتشر کنید که گوگل خیلی سخت تشخیص بده این رپورتاژ آگهیه، شما باید مخاطبتون رو بشناسید و دقیقاً طبق نیاز مخاطب یه تولید محتوا رو انجام بدید. مثلا اگر سایت شما نقد کردن درآمد یوتیوب هستش، شما چه رپورتاژی باید برید؟ باید روش نقد کردن درآمد یوتیوب رو به عنوان رپورتاژتون انتخاب کنید؟ نه. مثلا چی رو باید انتخاب کنید؟ مزایا و معایب یوتیوبر شدن در ایران. کدوم سایت رو انتخاب کنید؟ یه سایت مثلا خیلی اطلاعاتی که مردم بهش اعتماد دارن، مثلا زومجی که گیمرها داخلش هستن، گیمرها به عنوان یک رسانه میشناسنش. حالا توی رپورتاژی که دارید مینویسید، من آموزش نوشتن رپورتاژ رو توی ویدیوهای بعدی میگم، ولی به فرض توی رپورتاژی که دارید مینویسید شما باید اشاره بکنید که خب با چه قش آدمایی سر کله میزنید. الان موضوعتون اگه مثلا تو زومجی دارید صحبت میکنید، با گیمرها باید صحبت بکنید، نه صرفا همه یوتیوبرها. آیا شما گیمری هستید که مثلا دوست دارید کانال یوتیوب داشته باشید؟ خیلی از مثلا توی سال 2024 2025 خیلی از جوانای ایرانی دوست دارن یوتیوبر بشن، اما با چالشاش آشنا نیستن، نمیدونن چه سختیایی داره، نمیدونن چه فلانه. توی این مقاله میخوایم با چالش‌های یوتیوبر شدن آشنا بشیم. بعد میاد مثلا میگه که آره مثلا یوتیوبر شدن زمان میگیره از آدم، به عنوان یه شغل کامل بعدش نگاه کنی، نمیدونم ممکنه افت و خیز داشته باشه. حالا اینا رو براش بنویسید. در انتها یکی از چالش‌های یوتیوبر شدن در ایران نقد کردن درآمده. شما برای نقد کردن درآمد نیاز به یک شرکت واسطه دارید فلان. حالا بعد که نوشتی تو پرانتز توی کوتیشن یا مثلا تو هر چیزی که بولدتر باشه مثلا می‌نویسی یکی از شرکتایی که درآمد مثلا یوتیوب نقد میکنه فلان شرکته. خب اگر میخواید اطلاعات بیشتر داشته باشین وارد صفحه نقد کردن درآمد یوتیوب مثلا بشین، بعد اینو لینک بکنی به اون صفحه، دوباره مثلا بیای پایینتر کال تو اکشن بذاری، اطلاعات تماس بذاری، حالا مثلا مزیت‌های یوتیوبر شدن، دوباره یکی از بخشایی که تو مزیتاش صحبت کردیم مثلا لینک می‌کنیم به یکی از محتوای سایتت. می‌بینی این یک
رپورتاج استاندارد میشه. اما قبل از اینکه من بخوام این رپورتاج استاندارد رو بنویسم، اومدم نیاز مخاطبم شناسایی کردم. نیاز مخاطب من مستقیما این نیستش که بیاد پولش رو بده منو تموم. نه، نیاز مخاطب من اینه که بیاد بشناسه یوتیوب چه خوبیایی داره، چه بدیایی داره و از دل این بدی‌ها که من یکیشو به عنوان مثلا راه حلی که من دارم ارائه میدم که این بدی دیگه بدی نباشه، این سختی دیگه سختی نباشه، به کاربر گفتم. ولی اول اومدم کاربرمو شناختم. این قضیه رو متوجه شدین؟ شناختن کاربر یه مثال دیگه براش میزنم. مثلا اگر سایت شما لوازم آرایشی بهداشتی دارید میفروشید، باید ببینید مخاطبتون کیان. مردان، اکثرا خانومان دیگه. خب پس جنس مخاطبای سایت شما خانومان. اوکی؟ خب برای چه کسانی باید تولید محتوا بکنیم؟ رنج سنی مختلف. بعضی افراد مثلا 18 ساله هستن، میخوان برن دانشگاه. بعضی افراد میخوان برن سر کار، نیاز به لوازم آرایشی دارن. بعضیا نه، روزمره مثلا میخوان لوازم آرایشی مثلا استفاده بکنن. بعضیا مثلا میخوان لوازم بهداشتی مصرف بکنن. اوکی؟ حالا یه دونه از اینا رو به عنوان مخاطب اون رپورتاج باید انتخاب بکنی. نمیتونی برای همشون بنویسی. هدفت خب چیه؟ خب که چی؟ مثلا میخوای برای همشون بنویسی که چی بشه؟ میخوای صرفا سایت رو تبلیغ کنی؟ خب برو تبلیغ کن. چرا میای رپورتاج میدی؟ مثلا این جنس مخاطبات رو انتخاب میکنی، خانمای مثلا بالای 30 سال که میرن سر کار. اوکی؟ پس جنسیت خانم، سن حدوداً بالای 30 مثلا، نوع فعالیت شاغل، کسی که میخواد یه مثلا آرایش لایت بذاره، میخواد بره مثلا سر کار، نمیخواد خیلی مثلا چیز باشه، میخواد اسکین کیر داشته باشه، مثلا به پوستش برسه و این موارد. میای داخل چیکار میکنی؟ میای مثلا یکی از محصولات آرایشی بهداشتیت که برات بولدتره و بیشتر خانومای مثلا شاغل باش سر کله میزنن و استفاده ازش راحته، مثلا کرم آبرسانی به پوست مثلا دارم میگم، من تخصصم لوازم آرایش نیستش، مثلا اینو به عنوان هدفت انتخاب میکنی. حالا رپورتاجی که داری میری باید تو چه سایتی باشه؟ مثلا تو سایت خانومی باشه. به فرض خانوم ممکن رپورتاج اصلا نداشته باشه، ولی اینکه چجوری رسانه انتخاب بکنیم توی ویدیو جلوتر با هم دیگه بررسیش میکنیم. ولی به فرض جنس مخاطب بس من شناختم، تو چه سایتی باید منتشر کنم؟ تو سایتی که مرتبط باشه دیگه، یعنی اون جنس مخاطبم تو اون سایت بیشتر حضور داشته باشه. مثلا تو سایت ایرنا یهو به دردم نمیخوره اصلا تبلیغ کنم، این خبریه. پس آموزشی رپورتاج من میخوام همچین محصول معرفی کنم. رپورتاجم چه شکلی میشه؟ مثلا میشه خشکی پوست، مشکلی رایج با راه حلی ساده. مثلا تو پرانتز میتونید انتهاش بنویسی مخصوص خانم‌های شاغل مثلا، یا مثلا استفاده آسان، یا هر چیزی که برای کاربر جذاب باشه. مثلا شروعش میتونه این شکلی باشه: آیا مثلا از خشکی پوست و پوست شدن ناراحت شدین؟ مثلا این مشکل نه تنها ظاهر مثلا تحت تاثیر قرار میده، بلکه ممکنه برای شما مثلا تو روز خارش ایجاد کنه فلان. خوشبختانه مثلا یکی از محصولات فلان میتونه مشکل شما رو حل بکنه. توی مقاله مثلا معرفی مثلا فرض کنید 3 مدل از بهترین محصولات آبرسان پوست مثلا می‌پردازید، همین چیز. دوباره یا یک تیتر براش میذارید: علل خشکی پوست. خشکی پوست میتونه دلایل مختلفی داشته باشه از جمله فلان. دوباره اینجا شما دارید الان رو صفحه می‌بینید نمونهشو، قسمتایی که نام محصول گذاشتن، خب مثلا باید نام محصولتون معرفی بکنید دیگه. بعد دوباره بعدش اومده گفته مزایای استفاده از فلان، بعد آبرسانی طولانی مدت، برای نتیجه بهتر فلان رو 2 بار در روز مثلا مصرف کنید. نتیجه گیری: خشکی پوست یه مشکل رایجه که مثلا فلان این شکلی. برای کسب اطلاعات بیشتر و خرید محصول به فلان وبسایت میتونید مراجعه بکنید. می‌بینی اومدم دیتا به کاربر ارائه دادم، همون اول نیومدم بهترین رو بگم. نکته‌ای که هست اینه که کاربر فهمیده که چرا باید این محصول رو تهیه بکنه. میگم نوشتن رپورتاج تو جلسات بعدیه ها، فقط دارم بهت میگم اول از همه تو باید مخاطبت رو انتخاب کنی. برای کی داری این رپورتاج رو می‌نویسی؟ این نکته مهمه. حالا وقتی فهمیدی برای کی می‌خوای رپورتاج رو بنویسی، میای دیگه ادامه ماجرا. اسپانسر این ویدیو تسمینو پلتفرم خرید و انتشار رپورتاج آگهی توی وبسایت‌های معتبر و مرتبط با حوزه فعالیت شماست. مثلا خبرگزاری‌های مختلف یا سایت‌های آموزشی، سایت‌های مثلا سلامت و زیبایی، فروشگاهی و وبسایت‌های مختلف. شما وقتی وارد سایت تسمینو میشید، میتونید به بخش‌های مختلفش دسترسی داشته باشید. کمپین رپورتاج ایجاد کنید، کمپین بک‌لینک ایجاد کنید، رپورتاجایی که منتشر کردین رو پیگیری بکنید. و اینکه اگر زمان یا تخصصشون ندارید برای تولید محتوای رپورتاج، میتونید از خود بچهای تسمینو کمک بگیرید برای اینکه رپورتاج مورد نظرتون رو بنویسن. اگر هم هر سوالی داشتین میتونید با بخش پشتیبانیشون در ارتباط باشین. نکات این رپورتاجی که براتون خوندم چیه؟ اول از همه تمرکز بر روی آموزش بود. نیومدم مستقیم تبلیغش بکنم. گفتم اول چرا باید اینو استفاده کنی، مخاطب کیان،
چه مزایایی داره و چه مشکلاتی رو از شما حل میکنه. بعد گفتم برای اینکه اینو تهیه بکنی حالا یک کال تو اکشن برای مخاطب گذاشتم، یک اقدام به عمل گذاشتم، بدون الان مرحله بعدی چیه، باید بیاد تو سایت، چجوری باید تهیهش بکنه. نکته بعدی اومدم از کلمات کلیدی استفاده کردم: آبرسانی پوست، خشکی پوست، کرم مرطوب کننده، پوست حساس. من اومدم اینا رو به صورت طبیعی توی مقالم استفاده کردم، توی محتوام استفاده کردم. نکته بعدی اومدم داستان سرایی کردم بر اساس نیاز واقعی مخاطب. اینجوری مخاطب با منی که اون رپورتاژ رو نوشتم همزاد پنداری میکنه، متوجه میشه که من دارم یک محصول رو با مزایا و معایبش بهش معرفی میکنم که بهش نیاز داشته. و من اومدم توی قدم بعدی یه راه حل به مخاطب ارائه دادم. گفتم اوکی این مشکل رو داری، راه حلش این کرمیه که من دارم میفروشم. در انتها هم بهش گفتم که آقا اگر خواستی بیا اطلاعات بیشتر رو مثلا تو سایت من در مورد فلان محصول بخون. یعنی حالا اگر کاربری تو گوگل سرچ بکنه فلان محصول، سایت من میاد بالاتر. چرا؟ چون این سایت معتبر که توش رپورتاژ رفتم منو معرفی کرده. اگر کاربری دنبال حل مشکل مثلا خشکی پوستش باشه، این سایت که رپورتاژ رفتم، این مقاله که رپورتاژ رفتم رو توی گوگل پیدا میکنه. چرا؟ چون من سئوش میکنم، چون برای کاربر مفید بوده و کاربر وقتی براش مفید باشه گوگل هم به این مقاله رتبه میده. پس علاوه بر اینکه گوگل به ما اعتبار میده، گوگل به این مقاله هم اعتبار میده و میارتش بالا. چرا؟ چون همه فاکتوراشو رو اد کردم، تبلیغاتی ننوشتم، به نیاز مخاطبم توجه کردم و مخاطبم رو شناختم. پس خوبیه این که من مخاطبم رو بشناسم این بود که محتوام هدفمند میشه، نرخ کلیکم بیشتر میشه، نرخ تبدیل اون بازدید کننده رپورتاژ به بازدید کننده سایت من هم میره بالاتر و در نهایت هزینه هایی که دارم برای اون تبلیغات خرج میکنم بهینه میشن، هزینه های هدر رفت میاد پایین. حالا چجوری من مخاطب هدفمو بشناسم؟ یک، اینکه تو وقتی صاحب کسب و کار باشی مخاطب هدف تو میشناسی، قاعدتا میدونی برای کی داری محصول تولید میکنی. اگر صاحب کسب و کار نیستی و سئو اون مجموعه رو بر عهده داری، باید از کارفرما در مورد مخاطب هدف بپرسی، برات شفاف کنی که جنس مخاطب هدفات چیه، چه نوع اطلاعاتی و مثلا سنشون، مثلا جنسیتشون، تحصیلاتشون، شغلشون، درآمدشون، اینا یه حدودی حتما باید مشخص باشه. برای رشد کسب و کار باید اینا موارد مشخص باشه حداقلی ازش. مثلا عادتهای خریدشون چجوریه، چجوری پول پرداخت میکنن، آسونه، سخته، باید قانعشون کنی، نباید قانعشون کنی، مثلا راحت‌تر پول پرداخت میکنن، سخت‌تر پول میدن برای محصول شما نسبت مثلا به فلان چیزا دیگه. مثلا کانال‌های ارتباطیشون اکثرا از کجان، حضوری، غیر حضوری، تلگرام، یوتیوب، سایت، تماس، باید همه اینا مشخص باشه. علایقشون مثلا چیاست، به چه سبک محتوایی بیشتر علاقه دارن، چه سبک محتوایی کمتر مثلا میپسندن، دغدغه‌های اصلیشون چیه، نیازهای اصلیشون چیه و اینکه هدفشون از اومدن توی سایت شما اصلا چیه. میخوان اطلاعات کسب بکنن، میخوان بخرن، میخوان مشکلشون حل بشه. دقیقاً اینا باید مشخص باشه. با دونستن اینا وقتی مخاطب هدف شناسایی میشه، ما باید بریم تحقیق کلمات کلیدی انجام بدیم. اینکه نیاز اصلی این مخاطب چی بوده، چجوری این مخاطب با ما ارتباط برقرار میکنه، یعنی نیاز مخاطب با چیزی که سایت ما داره ارائه میده نقطه تعادلش کجاست. برای پیدا کردن این نقطه تعادل، برای پیدا کردن این نیاز مخاطب که داره تو گوگل سرچ میشه، این ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد باید حتما ببینید که جلسات بعدی دوره آموزش رپورتاژ آگهی هستش. ولی با دونستن این نقطه تماس، این پیدا کردن کلمات کلیدی که ما میتونیم روش رپورتاژ انجام بدیم و توی اون ویدیو گفتم، ما دیگه خیلی دقیق میتونیم بریم سراغ همون مخاطبی که هدف ماه، همون مخاطبی که نیازش رو داریم برطرف میکنیم و رپورتاژ رو برای رفع کردن نیازش انجام بدیم. اگر حالا به هر دلیلی شما نمیشناسید مخاطبتون رو، به کارفرما دسترسی ندارید، اطلاعاتتون کمه تو اون حوزه، هر چیزی، از مخاطب خیلی وقتا میتونید بپرسید. اگر سایت شما یه سری مثلا بازدید کننده داره، مثلا 50 تا 100 تا 20 تا روزانه بازدید کننده داره، یه فرم طراحی کنید، یه فرم نظرسنجی طراحی کنید، یه سری موارد بپرسید. مثلا جنسیتتون مشخص کنید، مثلا علایقتون از بین اینا مشخص کنید. در انتها مثلا یک کد تخفیف بهشون ارائه بدید که کاربرا بخوان جواب بدن. شما با این دیتا خیلی زیاد میتونید کار انجام بدید، خیلی زیاد. هم تو تولید محتواتون به درد میخوره، هم تو شناخت کسب و کارتون به درد میخوره، هم تو رپورتاژ آگهی ها، هم تبلیغات بعداً و کارهای مختلف دیگه. شناختن مخاطب اصلا اصلی ترین چیزه کلا تو کسب و کارتون. ولی شما با یه پرداخت هزینه خیلی کوچولو که تازه از سودتون دارید میزنید، مثلا یه تخفیف ارائه میدید به کاربر، دارید یه چیز خیلی ارزشمند به دست میارید. پس
پرسشنامه میتونید خیلی راحت بسازید تو سایتتون. اگه وردپرسی میتونید پرسشنامه بسازید، اگه نه مثلا میتونید از وب طراح سایتتون کمک بخواید برای ساخت پرسشنامه، یا میتونید از مثلا پورسلاین استفاده بکنید یا از مثلا گوگل فرمز استفاده بکنید. راههای زیادی هستش. تو گوگل سرچ کنید مثلا ایجاد پرسشنامه برای کاربران سایت، کلی براتون میاره، میتونید از اون استفاده بکنید. خیلی خب، الان ما فهمیدیم پس مخاطبمون رو باید بشناسیم. یه نکته که هستش، ما برای هر مخاطبی که داریم رپورتاج میسازیم، اول ویدیو هم گفتم نباید پید لینکس محسوب بشه. نباید این شناخت مخاطب یا این داستان سرایه جوری باشه که مستقیم تبلیغاتی به نظر برسه. چون وقتی تبلیغاتی به نظر برسه، شما به عنوان گوگل اگر یه سایتی اومده باشه در ازای پول به یکی تبلیغ داده باشه، به یکی مثلا ریفر داده باشه یا یه سایت معرفی کرده باشه، بها میدید. گوگل وقتی این تبلیغاتی اعتماد نمیکنه بهش، ردش میکنه، پنالتی میکنه حتی اون سایتی که رفته پول داده. پس شما نباید رپورتاج هایی که مینویسین تبلیغاتی به نظر برسه. گفتم این تعادل باید برقرار بشه. این تعادل یعنی چی؟ یک، تمرکز بر ارائه ارزش. اصلا یه چیزی یوتیوب داره به نام خلق ارزش. شما داخل یوتیوب تا زمانی که خلق ارزش انجام ندید نمیتونید درآمد داشته باشید و کانالتون رد میشه برای مانیتیزیشن یا درآمدزایی. پس تو سایت هم دقیقاً همینه. شما باید خلق ارزش بکنید، تمرکزتون بذارید رو ساختن ایجاد یک ارزش جدید و جذاب برای کاربر، یه چیزی که به دانش کاربر اضافه بکنه یا یه مشکلی ازش برطرف بکنه. نه اینکه محصول شما صرفا مشکل برطرف بکنه، اون محتوایی که داری میذاری باید مشکل کاربر رو برطرف بکنه. مورد دوم، استفاده از زبان طبیعی نه زبان تبلیغاتی. یعنی شما باید پرسش‌های کاربر رو تو اون مقاله یا محتوایی که داری میذاری جواب بدی. راحت صحبت بکنی، خیلی جدی صحبت نکنی، خیلی هم شلوول صحبت نکنی. باید مشخص کنی که چه مشکلی از کاربر میخوای حل کنی، حالا بشینی با کاربر صحبت کنی. اگه این مشکل رو داری، مثلا به این نکات میتونی دقت بکنی، با این خوندن این مقاله این موارد مثلا مشکل برطرف میشه، یا مثلا اینجوری یا اونجوری. در انتها مثلا همون روندی که گفتم دیگه، زبانت باید زبان طبیعی باشه، نباید خیلی قلو کنی. آره ما بهترین مجموعه هستیم که تو کل دنیا میتونیم مشکل تو رو برطرف کنیم، مثلا بدون ما دیگه هیچ جا به درد نمیخوره. اینا نیست، اینا زبان طبیعی نیست. باید زبان طبیعی بنویسی. نکته بعدی، استفاده کردن کلمات کلیدی به صورت طبیعیه. این تو مقاله‌ای که به عنوان رپورتاج منتشر می‌کنی باید سئوش بکنید دیگه. حالا سئو کردنش چجوریه؟ شما باید بیاید کلمات کلیدی رو حالا میگم توی ویدیو نوشتن رپورتاج آگهی کامل راجع به صحبت کردیم، ولی شما باید کلمات کلیدی رو مثلا توی عنوان بذاری، توی تگ اچ دات بذاری، کلمه کلیدی اصلی تو باید بیای از کلمات کلیدی جوری استفاده کنی که طبیعی باشه، به مخاطب اذیت نکنه، گوگل مثلا پنالتی نکنه، طبیعی باشه دیگه. یک حالت عادی که داری راجع به چیز صحبت می‌کنی و از اون کلمه زیاد استفاده می‌کنی، همون خیلی هم زیاد نه، خیلی هم کم نه. مورد بعدی این که تنوع بدی توی رپورتاجات، توی موضوعات رپورتاج تنوع بدی. مثلا اگر یه دونه معرفی محصول رپورتاج رفتی، بعدیو خبری بگی، بعدیو مثلا تو اخبار صنعتت فرق کن، تو مثلا ایرنا منتشر بکنی، بعدیو مثلا تو زومیت منتشر بکنی، بعدی تو فلانجا منتشر بکنی، با موضوعات اون سایت ها، با موضوعاتی که بین مخاطب تو و اون سایت مرتبطه و این ارتباط ایجاد میشه، اون خط مرزه، راجع به اونها تولید محتوا رو انجام بدی. پس ایجاد تنوع توی موضوعات نکته بعدی طبیعی بودن اون رپورتاج با توجه به جنس مخاطب. مورد بعدی استفاده کردن از دیتا و آمارهای درسته و به جا اون دیتا و آمارها رو استفاده بکنی. این هم بازم به طبیعی بودنش کمک میکنه و کمک میکنه که مخاطبت، جنس مخاطبت که میدونی، بیاد و با اون محتوایی که شما داری می‌نویسی ارتباط بیشتری برقرار بکنه. موضوع بعدی اقدام به عمل یا همون کال تو اکشنه. وقتی داری با مخاطبت مستقیم صحبت می‌کنی، بازم میگم مخاطبی که جنسشون میدونی، تو باید در انتها با توجه به دیتایی که بالا ارائه دادی، بیای مثلا سایت خودت رو معرفی بکنی، بگی برای اطلاعات بیشتر مثلا به اینجا مراجعه کنید، یا زیرش بنویسی منبع فلان، بعد سایت خودت رو معرفی بکنی، یا مثلا یه فرم تماس بذاری با مخاطب، فرم رو بیاد داخل یه سایتی پر بکنه و شما بعداً از این فرمه میایید برای ارتباط گرفتن باهاشون و تماس گرفتن باهاشون استفاده میکنید و مشکلشون رو برطرف میکنید. دو تا مثال میخوام براتون بزنم، متنشو من اینجا نوشتم، دقیق میخونم که متوجه بشین چیه. مثلا وقتی راجع به آموزش داریم صحبت میکنیم، تفاوت متن‌ها رو با هم ببینید. من اینجا براتون می‌نویسم. اگه بخوایم بگیم که آقا این محصول بهترین محصول مراقبت از پوست در بازار است، این تبلیغاتی میشه دیگه. ما چی باید استفاده کنیم؟
در این مقاله به بررسی عوامل مؤثر بر خشکی پوست و راهکارهای طبیعی برای رفع کردن آن می‌پردازیم. همچنین یک محصول جدید رو معرفی می‌کنیم که با ترکیبات گیاهی خود، مثلا اگه محتواتون راجع به اینه، به آبرسانی عمیق پوست کمک می‌کند. اولی با دومی جملهش برابر معنیش. خب داری محصول معرفی می‌کنی ولی اومدی گفتی چرا می‌خوای، چه مشکلی می‌خوای از این تو این محتوا از مخاطب حل بکنی، حالا اومدی یه محصول هم داری بهش معرفی می‌کنی. پس یه متن میتونه تبلیغاتی باشه ولی تو تبلیغاتی ننویسیش، به این میگن رپورتاژ. پس رپورتاژ یه متن تبلیغاتیه که انگار تبلیغاتی نوشته نشده و داری نیاز مخاطب رو برطرف می‌کنی. عملاً همون صحبت که تو جلسه پیش کردم. رپورتاژ آگهی همون گست بلاگینگه، توی زبان فارسی همون معنی رو به خودش میگیره. چرا؟ چون انگار مثلا تو رفتی توی یک سایت دیگه داری راجع به خودت مطلب میذاری، انگار اون سایت داره از تو تعریف میکنه، ولی این پید لینکس نباید باشه. تو هزینه کردی براش ولی گوگل این هزینه کردن رو نباید بفهمه، گوگل این اسپانسرشیپ رو نباید بفهمه و برای مخاطب هم باید خوب باشه و برای مخاطب هم باید مفید باشه. این زمانی اتفاق میفته که تو مخاطب هدف اون رپورتاژ رو بشناسی. خیلی خب، مرسی که تا اینجا ویدیو هم بودی. اگه ویدیو برات مفید بود حتما لایکش کن و از اینکه پایین کانال هم سابسکرایب کن. توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد ادامه دوره آموزش رپورتاژ آگهیه و این ویدیویی که این پایین براتون میاد آموزش نوشتن یک رپورتاژ آگهی استاندارده. ویدیو بعد ببینید. فعلا